دارونما تشریح یک فکر. اگر اثر دارونما را تابعی از توانایی افکار در تغییر فیزیولوژی بدن بدانیم، مقوله‌ای که ارجحیت ذهن بر ماده نام دارد، آنگاه شاید لازم باشد که افکارمان را بررسی کنیم و نگاه دقیقی به نحوه برهم کنش آنها با مغز و بدنمان بیاندازیم. بیایید از افکار شخصی روزمره‌مان شروع کنیم. ما بنده عادت‌هایمان هستیم. ما روزانه حدود 60 الی 70 هزار فکر را پردازش می کنیم که 90% آنها دقیقاً همان افکاری هستند که دیروز به آنها فکر کرده ایم. هر روز در سمت خاصی از تخت خواب بیدار می شویم. یک سری کارهای روتین را در حمام انجام می دهیم. سرمان را به شیوه خاصی شانه می کنیم. روی همان صندلی همیشگی می نشینیم. همان صبحانه همیشگی را می خوریم. فنجان قهوه را همیشه طور خاصی در دست می گیریم. از همان مسیر همیشگی به سر همان کار همیشگی می رویم و همان کارهای همیشگی را در کنار همان افراد همیشگی که همان عواطف همیشگی را در ما ایجاد می کنند انجام می دهیم. سپس با عجله به خانه می رویم تا با عجله ایمیل هایمان را چک کنیم تا بتوانیم با عجله شام بخوریم و با عجله برنامه‌های تلویزیونی مورد علاقه مان را تماشا کنیم تا بتوانیم با عجله برویم و به عنوان بخشی از روتین قبل از خوابمان مسواک بزنیم. تمام این کارها را با عجله انجام می دهیم تا بتوانیم در روز بعد دوباره آنها را از اول انجام بدهیم. اگر از حرفهای من اینطور برداشت کرده اید که ما بخش زیادی از زندگیمان را در حالت خلبان خودکار سپری می کنیم، باید بگویم درست فهمیده اید. اگر به همان افکار سابق بیاندیشیم، به همان انتخاب‌های سابق خواهیم رسید. اگر به همان انتخاب‌های سابق دست بزنیم، همان رفتارهای همیشگی را بروز خواهیم داد. اگر همان رفتارهای همیشگی را بروز دهیم، همان تجربیات سابق را به وجود خواهیم آورد. اگر همان تجربیات سابق را به وجود بیاوریم، همان عواطف همیشگی در ما پدید خواهد آمد و سپس این عواطف همیشگی ما را به سمت همان افکار همیشگی میبرند. به شکل نگاه کنید و ببینید که افکار همیشگی ما چگونه همان واقعیت همیشگی را برایمان خلق می کنند. در نتیجه این فرایند خودآگاه یا ناخودآگاه، وضعیت زیستی شما مانند سابق می ماند. مغز و بدن شما هیچ تغییری نمی کند، چون شما گرچه در ته دلتان دوست دارید زندگیتان را تغییر دهید، اما دارید به همان افکار سابق فکر می کنید. همان کارهای سابق را انجام می دهید و با همان عواطف سابق زندگی می کنید. شما همان فعالیت‌های مغزی همیشگی را ایجاد می کنید و این فعالیت‌ها نیز مدارهای سابق را فعال و همان مواد شیمیایی سابق را تولید می کنند. این مواد شیمیایی نیز همان تأثیر همیشگی را بر وضعیت شیمیایی بدن می‌گذارند. این سیگنال‌های شیمیایی همیشگی همان ژن‌های همیشگی را به همان شیوه همیشگی روشن می‌کنند. در نتیجه همان ژن‌های همیشگی بیان می‌شوند و همان پروتئین‌های همیشگی را ایجاد می‌کنند. پروتئین‌ها بلوک‌های سازنده سلول هستند. پس بدن شما هیچ تغییری نمی‌کند. از آنجا که بیان پروتئین‌ها بیان زندگی و سلامتی است، زندگی و سلامتی شما نیز تغییری نمی کند. حالا لحظه‌ای به زندگیتان نگاه کنید. این گفته ها چه معنایی برای شما در بر دارند؟ اگر شما به همان افکار دیروز فکر کنید، به احتمال قوی دوباره به همان انتخاب‌های دیروز دست خواهید زد. اگر امروز به همان انتخاب‌های سابق دست بزنید، فردا همان رفتارهای سابق را بروز خواهید داد. اگر فردا همان رفتارهای عادت محور همیشگی را بروز دهید، در آینده نیز همان تجربیات همیشگی را خلق خواهید کرد. شما در واقعیت آینده تان همان رویدادهای همیشگی را رقم میزنید و در نتیجه همواره به همان عواطف قابل پیشبینی و همیشگی میرسید. در نتیجه هر روز همان احساس همیشگی را تجربه میکنید. دیروز شما به فردایتان تبدیل میشود. پس حقیقت این است که گذشته شما به آینده تان تبدیل شده است. اگر تا به اینجا حرفم را قبول دارید، میتوانم بگویم که احساس آشنایی که همکنون توصیف کردم خود شما، هویت شما یا شخصیت شماست. این احساس حالت وجودی شماست. برایتان راحت و خودکار است و برای ایجاد آن لازم نیست تلاش کنید. همان شمای شناخته شده است که راستش را بخواهید در گذشته زندگی می کند.
اگر هر روز صبح در هنگام بیدار شدن احساس شما را به یاد بیاورید و این فرایند تکراری را به صورت روزمره اجرا کنید، آنگاه به مرور زمان این حالت وجودی شناخته شده تنها سبب بروز افکاری می شود که شما را به سمت همان چرخه‌های خودکار انتخاب، رفتار و تجربه میبرند و شما را دوباره به آن احساس آشنایی میرسانند که فکر می کنید هویت شماست. در نتیجه تمام ابعاد شخصیت شما یکسان میماند. اگر این شخصیت شما باشد، آنگاه شخصیت شما واقعیت شخصی شما را رقم میزند. به همین سادگی. و شخصیت شما از طرز فکر، نحوه عمل و چگونگی احساس شما تشکیل شده است. بنابراین شخصیت فعلی شما که مشغول مطالعه این صفحه است، واقعیت شخصی کنونی شما را که همان زندگی شماست خلق کرده است. بنابراین اگر می‌خواهید واقعیت شخصی یا زندگی جدیدی را خلق کنید، باید افکارتان را بررسی کنید و آنها را تغییر دهید. باید از رفتارهای ناخودآگاهی که آنها را بروز داده اید و همان تجربیات همیشگی را برایتان خلق کرده‌اند آگاه شوید و سپس به انتخاب‌های جدید دست بزنید، کارهای جدید انجام دهید و تجربیات جدید خلق کنید. بنابراین اگر افکار، اعمال و احساسات شما مثل سابق بمانند، شما برده واقعیت شخصی گذشته تان خواهید بود. اما اگر شما به عنوان یک شخصیت افکار، اعمال و احساسات جدیدی را در خودتان ایجاد کنید، ناگزیر واقعیت شخصی جدیدی را در آینده تان خلق خواهید کرد. باید به عواطفی که حفظ کرده اید و هر روز با آنها زندگی می کنید توجه کنید و آنها را به طور دقیق مورد مشاهده قرار دهید. سپس باید تصمیم بگیرید که اگر هر روزتان را با این عواطف سپری کنید، آیا می توانید بگویید به خودتان عشق ورزیده اید؟ بیشتر افراد سعی می کنند با همان شخصیت کهنه سابقشان واقعیت شخصی جدیدی خلق کنند و این امکان ندارد. اگر می خواهید زندگیتان را تغییر بدهید، باید کس دیگری شوید. در ادامه شواهد علمی معتبری در اثبات این فرایند خواهم آورد. به این شکل نگاه کنید و توالی موجود در آن را دنبال کنید. اگر این مدل را درک کرده باشید، پس موافقید که افکار جدید شما منجر به انتخاب‌های جدید می‌شوند. انتخاب‌های جدید به رفتارهای جدید می‌انجامند. رفتارهای جدید به تجربیات جدید منجر می‌شوند. تجربیات جدید عواطف جدیدی خلق می‌کنند و عواطف و احساسات جدید نیز باعث می‌شوند شما افکار جدیدی داشته باشید. این تکامل است و واقعیت شخصی و وضعیت زیستی شما، مدارهای مغزی، وضعیت شیمیایی درونی، بیان ژن‌ها و در نهایت سلامتی شما در نتیجه این شخصیت و حالت وجودی جدید تغییر می‌کند و ظاهراً همه چیز از یک فکر شروع می‌شود.